سلام دوستان، به مکانیکشو خوش اومدید. در این قسمت در واقع وارد نرم افزار آباکوس میشیم، وارد ماژول استپ و از رو نرم افزار بهتون آموزش رو خواهم داد که بتونید استفاده کنید و لذتش رو ببرید. خیلی خوب، حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما دکمه زنگوله رو بزنید تا ویدیوهایی که براتون آپلود میکنیم براتون بیاد و بتونید بهترین استفاده رو از ویدیوها ببرید. خیلی خوب، بریم و در مورد ماژول استپ که در واقع امروز اولین قسمت آموزش ماژول استپ هستش و که میریم در وارد نرم افزار میشیم توضیح بدیم. خیلی خوب، در امروز میخوایم در واقع راجع به این آیکونی که در واقع در این قسمت آباکوس موجود هست بهتون توضیح بدم که create step هستش. خیلی خوب، ما در ماژول در واقع استپ میایم اینجا، مثلا اینجا اینیشیال استپ رو داریم، ولی خب اگر ماژول پارت رو دقت کنید اینجا برای ما پارت خواهد آورد به این صورت، یعنی اینجا پراپرتی هم به همین صورت، ولی اسمبلی از اسمبلی به بعد دیگه وارد حلگرمون میشیم و از پارت بیرون خواهیم اومد و قطعه دیگه بر ما ایجاد شده و حالا دیگه باید بریم از فرآیند حل برای مسئله خودمون استفاده کنیم. از اسمبلی به بعد دیگه میاد وارد ماژول حلگرمون میشیم که اینم که در واقع در اینجا میبینید. بیایم و این رو بزنم، میاد اینجا نگاه، اولین حلگری که برای ما انتخاب کرده خود نرم افزار همونطور که بهتون گفتم اینیشیال هستش. قبلا بهتون گفتم که حالا برگردیم عقب. بله، در اینجا بهتون توضیح دادم که اینجا مثلا ماژول اینیشیال اول هستش و در واقع اولین فقط یک بار در مسئله به کار گرفته میشه. اگر دو تا حلگر داشته باشیم بازم یه بار به کار گرفته میشه و توضیحاتش رو که مربوط به اون رو بهتون دادم در قسمت. خیلی خوب، و نمیتونیم مثلا هیچ تغییری هم درش بدیم، نمیتونیم حذفش کنیم، نمیتونیم رینیمش کنیم، نمیتونیم ریپلیس بزنیم، فقط میتونیم یک کرییت یا یه حلگر جدید برای خودمون انتخاب کنیم. پس این اولین حلگری که غیر قابل تغییر هست برای ما اینیشیال هستش. خیلی خب، من اگر بیام و روی این آیکونی که در واقع در اینجا وجود داره create step کلیک کنم، صفحه یا پنجره‌ای در واقع برای ما باز خواهد شد که اولین چیزی که انتخاب میکنید طبیعتا نامش هست. نام حلگری که میخوای انتخاب کنید به برای خودت یک نام میدی که موقعی که میخواد حل بشه و مسئله حل شد بفهمی آقا ها این حلگری که من با این حلگر حل کردم این جوابش شد بود، و اون نامی که میدی برای خودت باید مد نظر قرار بگیری. و پروسسور تایپ هستش که شامل دو قسمت هست، یکی جنرال یا عمومی و دیگری لینیر perturbation. خیلی خوب، هر کدوم از این قسمت ها حلگرهای مختلفی موجود هستش. مثلا در جنرال اگر بخوایم راجع به حلگرش با هم دیگه صحبت بکنیم، میاد مثلا میگه آقا اگر مسئله ما کوبل دما و جابجایی هست باید بیایم و از جنرال استفاده کنیم، یا اگر مسئله ما کوبل حرارتی الکتریکی هست بیایم از این در واقع جنرال برای خودمون از این پروسسور تایپ برای خودمون استفاده کنیم. یا اگر کوبل حرارتی الکتریکی سازه‌ای هستش، تحلیل در واقع سیکلیک برای ما هستش، تحلیل دینامیکی به روش ایمپلیسیت و اکسپلیسیت که در واقع یک جلسه کامل در مورد این دو حلگر بهتون توضیح خواهم داد، حالا در جلسات بعدی یا در واقع در جلسه بعدی اصلا
در جلسه بعدی راجع به این دو حلیه، این دو ایمپلیسیت و اکسپلیسیت بهتون توضیح خواهم داد تا متوجه بشید. تحلیل دم و جابجایی هست، در واقع تحلیل های انتقال حرارت و در واقع برای ما جرم هستش که اومده اینجا صحبت میکنه. تحلیل خاک هستش یا مثلا تحلیل کریپ یا تحلیل مواد ویسکو. به هر حال تحلیلی که یا حلیه‌ای که میخواید انتخاب کنید در اینجا بر شما خواهد آورد و میتونید اون رو بر خودتون بزنید. ولی خب در لینیر پرتوربیشن ها ما مثلا میایم باکلی یا همون کمانش رو بر خودمون ایجاد میکنیم، فرکانس رو، استاتیک از نوع در واقع خطی، دینامیک و در واقع سابسترکشن جنریشن ها هستن. خیلی خب، پس میخوایم در واقع راجع به تفاوت جنرال و لینیر پرتوربیشن ها با هم دیگه صحبت کنیم. پس یه تفاوتش هم میتونه همین باشه در واقع که مثلا جنرال میاد راجع به این مباحث با ما صحبت میکنه ولی لینیر پرتوربیشن ها میاد مثلا راجع به این مباحث با ما صحبت میکنه. خب این یه چیز ساده و بدیهی هستش که در واقع تفاوت بین جنرال و لینیر پرتوربیشن ها هست. خیلی خب، تفاوت‌های دیگرشون در واقع تحلیل هایی که در جنرال حل میشه میتونه خطی و در واقع غیر خطی باشه که میتوان از طریق پیچیدگی های هندسی یا از طریق متریال و یا شرایطی که در واقع در طول مسئله ایجاد میشه غیر خطی بشه. براتون یه مثال میزنم. مثلا ما یه ورق آلومینیومی داریم که بالای اون یک پانچ در واقع وجود داره. شکل به جلو می رود، ورق آلومینیومی دفرم میشه. در واقع اون پانچ داره تغییر شکل میده. البته در مرور زمان. پس در واقع اینجا همون چیزیه که اون مسئله جنرال ما هست که از خطی به غیر خطی تبدیل شده. پس در واقع مسئله‌ای که در واقع پرستر تایپی که در واقع ما در جنرال ما راجبش صحبت میکنیم هم میتونه خطی باشه هم میتونه غیر خطی باشه. خطی هم میتونه در واقع در مرور زمان به غیر خطی تبدیل بشه. و حالا بیایم راجع به لینیر پرتوربیشن ها با هم دیگه صحبت کنیم. لینیر ها فقط و فقط در مسائل، همونطور که از اسمش پیداست، از مسائل فقط و فقط از مسائل خطی پیروی خواهد کرد. وقتی یک مسئله رو برای خودتون حل میکنید بسته به نوع پیچیدگی و در واقع هندسه یک مدت زمان میتونه در واقع از چند ثانیه تا چند دقیقه تا چند روز بسته به مشخصات و پیچیدگی سیستم عمدتاً در حل مسئله در قسمت جنرال اتفاق خواهد افتاد. مثلا اگر مثلا البته اینم بگم عمدتاً حل مسئله در قسمت جنرال اتفاق میفته، یعنی اون میگم یه مثال براتون توضیح بدم. اگر یک مسئله دارید که مثلا در اون ترکیبی هستش، انتقال حرارت در اون وجود داره، فرکانس در اون وجود داره و کمانش در اون وجود داره، حل این مسئله توسط آباکوس مثلا 7 روز وقت میبره. خب عین این 7 روز رو بحث انتقال حرارت اون مسئله داره برای ما نرم افزار زمان میذاره و اونو حل میکنه. و اینا محاسبه فرکانس و کمانش زمان زیادی رو از نرم افزار نخواهد گرفت. پس در واقع اگر یک مسئله داشتیم که در اون جنرال وجود داشت، حل مسئله امکان داره که
چندین روز برای ما طول بکشه حلش. بله، پس اگر یک مسئله انتقال حرارت و کمانش وجود داشت، انتقال حرارت مثلا اگر 7 روز طول بکشه، اون 7 روز رو صرف حل انتقال حرارت خواهد کرد. خیلی خوب، مسائل پس جنرال مسائلی هستن که خیلی زمانبر هستن و پیچیدگی مسئله بسیار بالا خواهد رفت و حل توسط نرم افزار بسیار سخت خواهد شد. خیلی خوب، سومین تفاوتی که در واقع وجود داره آنالیزهای در واقع جنرال هستن. آنالیزهای جنرال که در واقع در اینجا میبینید بیشتر مربوط به مسائل لودینگ هستن، فشار یا هر چیزی که منجر به دفرم شدن قطعه بشه مربوط به آنالیزهای در واقع جنرال ما هستن. مثلا قطعه تحت یک بارگذاری یا میدان فشار چه در واقع دفرمیشنی پیدا خواهد کرد. توجهید؟ بیاد مثلا میگه آقا یک قطعه که در واقع در این فشار قرار گرفته پس از مرور زمان مثلا میاد چه دفرمی رو برای ما خواهد داشت. این جزء مسائلی هستش که در واقع در ژنرال میایم راجبش صحبت خواهیم کرد. و تفاوت چهارمی که در واقع برای ما از این نرم افزار موجود هست، میایم میگیم که آقا اگر بخوایم مثلا 2 تا استپ از نوع جنرال تعیین کنیم، خیلی راحت میتوان خروجی استپ اول را ورودی استپ دوم تعریف کرد. اگر پس در واقع پرسر تایپ ما از نوع جنرال باشه، میایم استپ اول رو برای خودمون انتخاب میکنیم. استپ دومی که برای ما انتخاب میشه ورودی استپ دوم ما خروجی استپ اول ما هستش. پس در واقع ورودی استپ دوم خروجی استپ اول ما هستش. براتون یه مثال بزنم. مثلا اگر تحلیل دما انجام بشه، خروجی تحلیل اول می شود در واقع ورودی تحلیل دوم که در واقع اون تحلیل تنش هست. مثلا یک مسئله دارید، میخواید دما رو اول بررسی کنید، بعد برین تنش ها رو که در اون موجود هست رو برای خودتون بررسی کنید. دمایی که در واقع به دست میارید، خروجی دما ورودی تحلیل تنش رو برای ما ایجاد خواهد کرد، اگر البته از نوع جنرال باشه. ولی خب اگر مثال میزنه، اگر میخواید یک تحلیل انتقال حرارت کنید و بیاین و وسطش مثلا بیاین فرکانس رو به دست بیارید و بعدش برید در واقع اون رو برای خودتون تحلیل تنش کنید. خیلی خوب، هیچ وقت اون فرکانسی که در واقع میخواین تعریف کنید به این صورت نیست که ورودی اون انتقال حرارتی که تعریف کردید خروجی بشه برای ما فرکانس. به هیچ وجه به این صورت نیست. فرکانس ها به صورت جداگانه کار میکنند و هیچ ورودی و خروجی برای نرم افزار برای خودمون ایجاد نخواهند کرد. بله، ورودی انتقال حرارت، خروجی انتقال حرارت میشه ورودی اون تحلیل تنش ما که در واقع راجبش صحبت کردیم. پس بیام یه جمع‌بندی کنم. آقا لینیرها بیشتر مسائل مربوط به پایداری سیستم مد نظر قرار میدن. پس در واقع لینیرها بیشتر مربوط به پایداری سیستم هستن و مثل جنرال ها بر ما عمل نخواهند کرد. خیلی خب، ما در واقع در جلسه بعدی میایم راجع به ایمپلیسیت ها، اکسپلیسیت ها در واقع در این قسمت نرم افزار بر ما وجود دارن که شامل 2 حلگر هست، میایم با هم دیگه صحبت خواهیم
کرد. خیلی خوب، اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و اگر مشکلی در قالب ویدیو براتون پیش اومد حتما به ما بگید. حتما سعی میکنم که خودم رو اصلاح کنم و اگر مشکلی هم داشتید در کامنت ها بگید، حتما بهتون جواب خواهم داد. خیلی خوب، ممنون که تا اینجا بودید. تا مکانیک شوی دیگه، خدا نگهدار. با ما مکانیک شو.